سلام. با برنامه در جستجوی حقایق از شبکه رادیو تلویزیون ملی افغانستان خوش آمدید. در برنامه حاضر ما انگیزه و چگونگی قتل های شایما رضایی، گوینده پیشین تلویزیون طلوع، شکیبا سانگ آماچ گوینده تلویزیون شمشاد و خانم زکیه زکی مسئول رادیو صلح در ولسوالی جبل سراج را پیگیری کردیم. با ما باشید. اما قربانی اخیر خانم زکیه زکی مسئول رادیو صلح و بنیانگذار اولین رادیوی مستقل در افغانستان بود. پیش از بیان ماجرای قتل خانم زکیه زکی باید بدانیم که زکیه زکی کی بود و چه میخواست. وقتی از زن افغان نام میبریم، مخاطب ما زنی است که در دامان خود قهرمانان بیشماری را به این کشور تقدیم نموده است. بدون شک زنان افغانستان آسیب پذیرترین افراد جامعه را تشکیل میدهند. این آسیب پذیری در همه بخش ها محسوس است و اولیت های جدیدی را می طلبد تا از کجا در جهت خدمت واقعی برای زنان کار را آغاز کنیم. در حالی که زنان به حمایت های صحی، آموزشی و اقتصادی طور جدی نیاز دارند، دولت افغانستان باید تغییر کلی در سیاست گذاری های خیش در قسمت زنان به وجود آورده و حضور چند زن را در این اداره دست آوردی بزرگ قلمداد نکرده و دل خود را تسلی ندهد. خانم زکیه زکی مسئول رادیو صلح در شب 15/16 ماه جاری در منزلش در ولسوالی جبل سراج ولایت پروان، در حالی که طفل یک ساله خود را در کنار خود داشت، در حالت خواب به طور بسیار ناجوانمردانه و بیرحمانه از سوی افراد مسلح به قتل میرسد. ماجرای قتل خانم زکی را از خانواده اش میشنوید. ماجرای قتل خانم زکیه زکی، رئیس رادیو صدای صلح و خانم من، قسمی بودم که زکیه زکی ساعت 5 کم یا فکر می کنم دقایق چیزی کم به 9 بود با ما یک تماس تلفنی داشت. ما در خانه بودم، ساعت 9 بجه شب 10 بجه شب ما رفتیم به خو کدن. دو تمشیرم به اتاق خود خو کدن. ما و بیادرم که رستم نام داره با اتاق خود خو کردیم، مادرم با اتاق خودش که دو تا بیادرکای خوردم. ساعت تقریبا 12:30 شب بود. من هنوز به خواب نبودم در رادیو، ما و همکارم. ساعت تقریبا دیگه 1 بجه بود، این نمیدونم که چند بجه شب بود که صدای فایر شد. که من ما آخر شب شنیدم صدای فایر آخر شب. کتاب از جایم بر میخواستم که یک ضربه دیگه شد که نفهمیدم یک مرمی بود، دو مرمی بود، سه مرمی بود. دویدم به طرف خانه مادرم، میخواستم بدم بگویم که چی گپ است. وقتی که من میخواستم برم از اتاق خود که برآمدم، دیدم که یک سیاهی همتو از پیشنم تیر شد. کمی تیر شد در ردش، ما همتو دویدم، او هم تیر شد، ما هم دویدم و هم دوید. خدا امری اولی که برآمدیم که فعلا ندهیمی جا با از دروازه روی اولی بیرون برآمد، چون مثلا صدا کردم اون آجی اون کجا میری، چی میکردی در خانه ما؟ ایت پشتش سیل نکرد. کالا دیدم ایش در ماتو شوی که کالای سیاه، کالای پاکور و واسکت سیاه شخصی بود. در جانش گریخ دم با طرف مسجد، با طرف مسجد یا خارخانه است که دو تا کلکین داره، یکی درون مسجد میری با دیگهش بیرون میشه که دیگه سنورم دیگه سن. بعد همینجا گریخ دوم، ما پاس از همینجا ترسیدم، دویدم به طرف اتاق مادرم، چون چراغا گل بود. ما رفتم سر مادرم، مادرم هر چی کردم گفتم مادر بخی کدام گپ شده، چی گپ هست؟ دو تا بیادرکایم گریان داشتن، دیدم مادرم چپ هست. چراغ روشن کردم، دیدم که از روی مادرم خون می آید. پس چراغ گل کردم طرف همشیرم رفتم. همشیرم از اتاق خود برآمدین، آمده رئیسم به طرف مادرم و بسیار گریان سرم. ما هم گریان کردم، همی همشیرم گفتم بره که مادرم خون می آید تمام جانه. مادرم همتو یک بغل افتیده، چشم شوگار است، قلبش، دستش، زنخش و همی برادر چوچین که یک سال است در بغل شان است. آمدم من گفتم
مرا به مادر ساختن. رفتم بیادرم صدا کردم، چون پیش ما تلفن نبود، پیش هم بیادرم بود. اوزا تلفن مادرم رو نمیافتم. گفتم زنگ بزن با پدرم. تیزه کده زنگ زد با پدرم، پدرم خواست. پدرم خواست بود چند دقیقه بود، نمیفهم چند دقیقه بود پدرم رسید. با پدرم گفتم پدرم امره بالای سرش. زنگ پسر کوچک من که رستم است، اینی پسرم است، اینا زنگش آمد، فقط همه قدر در تلفن گفتن که پدر جان شما هرچی عاجل برسین که مادر ما کشتن. و ما کاری که کردم مستقیما در جوار رادیوی سال یک پوسته پلیس است، مهان واحد خدا به پوسته پلیس رساندم و سربازای پلیس گفتن خیرت است رنبر صاحب. ما گفتم یک قتل شده بچه، خواستم که امرای قماندان امنی جبل سراج در تماس شوم. تلفن قماندان امنی جبل سراج خاموش بود و با ما در تماس شد. مجردن با قماندان امنی ولایت پروان آقای مل پاسوال محمد سالم احساس در تماس شدم. فکر میکنم که حوالی ساعت 12:35 بود، یعنی 5 دقیقه بعد از این هنوز چی نشد. با اونا زمانی در تماس شدم، اونا تلفن رو برداشتن و خودم معرفی کردم، مرند برستم، گفتم از رادیوی سال اونا شناختن و گفتم زکی قسمی که برای من همین لحظه از خانه تلفن شده به قتل رسانده شده و ما قماندان صاحب امنی جبل سراج فعلا در تماس نیستن و موضوع رو به شما جریان دادم. یعنی من دو پلیس هم از پوستی امنیتی میگیرم و به طرف خانه روان میشم. اونا برام اطمینان دادن که شما برین، ما عاجل تدابیر میگیرم. در آن واحد پلیس از اون ساعت داخل اقدام شده، البته وضعیت در اون لحظه بررسی کرد و تماما ارگانهای کشفی ما در مجموع مدیریت جنایی تروریسم امنیت و دیگر ارگانهای کشفی ریاست متحده امنیت ملی با مسئله مشترکه با پلیس یک جا دست به کار شدن. مجردی که به خانه آمدم که همسایه ها هم از بس که زکی زکی را بیرحمانه به قتل رسانده بودند، به سر صورتش انداخ کرده بودند، همسایه ها هم جرات عزیز را نداشتند که به طرف عزیز نگاه بکنن و برن و در داخل صحن حویلی همسایه ها همه چیق و فغان داشتند. ما صرف می فهمیدم چون یک در امراض مادرم بودم و امی خالم نظیف زکی بعضی وقتا امراض اونا قسم میکرد، بعضی امراض ما قسم میکرد، میگفت باز خالم همه میگفتن برای میگفت من مرد هستم، من از طوری کسایی که مرد اختار میتن من نمیترسم، وقتی که من که بترسم از وطن خود بگریزم باز مرد بگن ترسو. ولی همیشه اختارش میدادن مخصوصا در ماه آخر. اما اجراءات و نظریات پلیس و گفته های خانواده خانم زکی از زکی دوگونگی را در قضیه نشان میدهد. از زبان خودشان میشنویم. تا وقتی که می قضیه میشه از طرف خانم زکی و از طرف اعضای فامیل از او هیچ کدام شکایتی یا شکایتنامه در این مورد در اختیار پلیس داده نشده و چیزی است که ما امروز نو میشنویم. بعضی گپایی هست که بزرگهای ولایت پروان از این موضوع کاملا آگاهی داره. مثلا چندی قبل اینا میخواستن که با یکی از پیداگوژی ببخشید به دارالمعلمین تربیه معلم پروان باید برن بعضی تحصیلات خود ناتمام بکنه که ریاست معارف ولایت پروان کاملا یک بار فرم از ایره پاره میکنه، مراتب دیگه میگه تو هیچ اجازه نداری که تحصیلات بکنی و زمانی که رئیس معارف با در حضور جناب آقای تقوا والی پروان میخواه او را که چرا این کار میکنی، دعوا و مشاجره های بسیار قوی و لفظیشان در اونجا صورت میگیره
فکر میکنم بعضی گپا که به موضوع روان باید به من قصه کرد که من رئیس معارف والی صاحب خواست دیگه کرد ایش که همگی شاهد است که مرتبه دوم رفت فرم از لیسه مریم چون فارغ التحصیل لیسه مریم بود از اونجا بار دوم بسیار به مشکل آورد و در او فرم حتی رئیس معارف امضا نکردن اینا رفتن از وزارت معارف امضا آوردن در پلوی از او مسائل های دیگر هم بوده خب ما این گپا فعلا نمیتونیم آن واید به این گپا رب بتیم ولی چون شما سوال کردین که بعضی گپا باید آدم بگوید در جریانات بعضی گپا بود ساعت 7:50 تیم ما دو جمع حاصلت کرد وقتی که تیم ما میرسد تعداد زیادی از علاقمندان فامیل مرحومه که مرکب بود از زن و مرد از اتاقهای مختلف جا با جا شده بودن تمام محل مخشوش شده بود چیزی که ما کار داشتیم چرا ناوقت رسیده بودیم یعنی ساعت 12:30 شب مطابق اظهارات را که ما داریم این واقعه صورت گرفته و ما ساعت 7:50 ما رسیدیم که یک مدت زمان بسیار زیاد را دبر گرفته بود و در این زمان علاوه به این که خود اولادای مرحومه دست و پاچه میشن با در همه جا تماس میگیرن با هر چیز دست میزنن اقارب مرحومه میرسن در مشاو و وا در محل واقع نسبت درد و رنجی که به یا رسیده به مدارک اثباتی جرمی اعتنا نمی کنن و شوهرش هم طبعا چون نوکری بوده امو شو از نوکری خبر میشه ساعت 12:30 بجه وام که میایه برای از اینکه نجات بده خانم خود با هر عملی که دست زده باعث مخشوش شدن محل از نگاه پلیسی میشه ریاست محترم تروریز یا هر مرجعی که این مردم دستگیر کرده تلاشی کرده باشه خانه یا جایی را که رفت آمد دارن و از اوج صلاح را که یا به دست دارن به دست آورده باشه و به ما روان کنن ما میتونیم مقایسه کنیم صلاح را با سرخول و خول مرمی را که به پیش ما آمده اما متاسفانه تا بار کدام صلاح به دست ما قرار داده نشده که ما دیسه با مرجع مربوطی که را دستگیر کرده به تماس هستیم تا صلاح های را از یاره به دست بیاریم و اکثرا از طرف بعضی اشخاص تهدید میشد و شخصا به خودم از زیادتر میگفت که ما تهدید میشوم مرا تهدید میکنن ما برشم گفتم تقریبا 15 روز پیش تهدیدی که شده بود برای من گفت ما گفتم به کابل بیا یک مدتی تا یا اطلاع بوده ای به ما گفت که من از سبتک پا نمیترسم من به کار خود ادامه میتونم او بسیار زود یک زن قهرمان بود بسیار یک زنی بود که شب و روزی در خدمت مردم بود و کار میکرد بقید دورترین قله های سالنگ ها و شمالی میرفت برنامه تهیه میکرد و به مشکلات مردم رسیدگی میکرد و از اون طریق به دولت وسیله میشد مشکلات مردم و این پلی بود بین مردم و دولت خب به مرگ تهدید نشده خب مقصد ولی زرگر جنگی های داشته که ما پیشتر گفتیم که ایره بعدها خواد بعد از بررسی البته ما نمیتونیم که بگوییم که ایگپام ممکن باشه ممکن نباشه ولی زکزکی با خواهرش جنرال نظیفه زکی که خواهرشان هستند اونا هم یک جنرال دولتی هستند و با اونا فکر میکنم چرا دیروز بعد از اینکه ما از مراسم با خاکگذاری آمدیم چون بیشتر اونا خواهرشان بودن میفهمیدن من یک مرد هستم در پلوی از او در بعضی اوقات احساساتی نشم روی موضوع بیشتر رازای خود با خواهرش در میان میمان خب من منحیث یک ژورنالیست به این فکر میکنم که اصلا کامیابی مادرم دیده نتارستن روشن مادرم یک زنی بود که میخواست صدای زنها را بلند کنن نه تنها صدای زنها را بلکه صدای مردها را همچنان میخواست بلند کنن میخواست که زنها از این با در کنج خانه نباشن تندور نکنن دیگدان نکنن میخواست که زنها سطح دانش زنها به بلندها برسه به آسمانها برسه بنابرای ازی نتانستن کامیابی مادر مدیه نتانستن ای که در سطح ولایت پروان چقدر رشد کرده بود ایره دیده نتانستن خواستن که صدایش خفه کنن نخواستن که مادرم دگه از پرده تلویزیون نمایان شوه صدایش از رادیو برایه پس سوال در اینجاست که این قتل های پیهم انگیزه های سیاسی دارد یا این که تعصبات خانوادگی و فرهنگی باعث چنین قتل ها می شود
این قتل‌ها اخیراً نگرانی‌های را در میان ژورنالیستان زن در کشور ایجاد کرده است. به خاطر روشن شدن موضوع از کارشناسان می‌شنویم. خب خانم شکریه، از نظر شما قتل‌های پیهم ژورنالیستان زن انگیزه سیاسی داره یا اینکه جنایی، و یا اینکه باعث چنین قتل‌ها تعصبات فرهنگی و خانوادگی میشه؟ بر من مهم نیست که انگیزش چی است، خانوادگی است، دشمنی قومی است، اختلافات تنظیمی و گروهی است. مهمی است که ژورنالیست میمونه و او هم زن است. بر من ایش بسا مهم است و این معلوم دار هر چیزی که هست یک تهدید عمده و بزرگ برای حرکت زنها هست در راستای ایادی حقوقشان، و هر موردی که باشه این میتونه صدمه برسانه پیکری عمومی ژورنالیست های زن در افغانستان، اونا را مایوس بسازن، مورالشان را ضعیف بسازن. هرچند شاید این حرکت ها اکثرا معمولا دستاوردش یا می خود حرکت سبب شده که زنها به یک مسیر دیگه که قوی تر از قبل هست حرکت کنن، با هم متحد باشن و یک جای باشن، اما هر انگیزه که باشه انگیزش میمانیم جای حلیده، پیامش خوب نیست، پیامدش خوب نیست، عاقبتش خوب نیست و آن چیزی که شروع شده بالاخره سبب تشویش و نگرانی هست، بخواین نخواین. اگر شما مشخصا در مورد قتل‌های پیهم خانم شکیبا سانگ و همچنان خانم زکیه زکی توضیح بفرمایید. ما فکر میکنم اگر کسی قربانی یک خشونت خانوادگی میشه و یا یک زن قربانی یک دسیسه یا توطئه سیاسی میشه، بالاخره قربانی هست. حیات اردو ای بانوهای خوب گرفته شده، دوشیزه شکیبا سانگ و خانم عزیز، خواهر عزیز ما زکیه جان، خدا مغفرتشان کنه. ای خودش ما رد میکنیم، معلوم دار بارد کردن ما، نه اونا دوباره زنده میشن و نه این پروسه استاد میشه. مهمی است که ما خود دریابیم هر حرکت آزادی خواهی قربانی میخواه، و من فکر میکنم که ما زنای افغانستان ثابت کردیم که ما با وجود از اینکه قربانی هم میتیم رای خود ادامه میتیم. مانع ما شده نمیتونه، اما یک تهدید بزرگ میتونه که برای ژورنالیست های زن در سطح افغانستان میتونه تهدیدی باشه به ژورنالیستان زن که در